سلام، خوش اومدید به چنل من. امروز اومدم چند تا از اصطلاحات دیگه توی زبان انگلیسی رو بهتون یاد بدم. پس بزن بریم. I can't take it anymore. دیگه نمیتونم این وضع رو تحمل کنم. I can't take it anymore. Pull the other one. خالی نبند. Pull the other one. I miss you so much. دلم خیلی برات تنگ شده. I miss your smile. دلم برای لبخندت تنگ شده. I miss seeing your beautiful eyes. دلم برای دیدن چشمای قشنگت تنگ شده. Handy to you. خیلی باحالی. Smell the red. یه خبراییه. Thanks for the lift. ممنون که منو رسوندی. Cut to the chase. برو سر اصل مطلب. What cheek. چه پررویی. He has a big mouth. اون دهن لقه. Don't make faces. ادا در نیار. اگه میخوای بیشتر یاد بگیری حتما کانال منو سابسکرایب کن.